کتاب جدید. محمد یکی از زبان آموزان جامعة المصطفی صلی الله علیه و آله و سلم است. او همراه دوستانش 2 ماه و نیم قبل وارد ایران شد. آنها برای یاد گرفتن زبان فارسی به مرکز آموزش زبان رفتند. محمد و دوستانش پس از خواندن کتاب اول، کتاب دوم را شروع کردند و 3 روز قبل آن را تمام کردند. سپس در امتحان پایانی شرکت کردند. همه شاگردان کلاس در امتحان کتاب دوم با نمره خیلی خوب قبول شدند، غیر از سعید که حدود 1 هفته به خاطر مسافرت غایب بود. روز بعد محمد و دوستانش کتاب جدید گرفتند و به کلاس رفتند. چون استادشان مریض بود، استاد دیگری به کلاس آمد. هنگام ورود استاد جدید، همه طلبه ها از جایشان بلند شدند. استاد ابتدا با همه شاگردان کلاس دست داد و احوال پرسی کرد. سپس نام خانوادگی و اسم کشور آنها را پرسید و بعد خودش را معرفی کرد. ایشان گفت: من سید علی حسینی هستم. 39 سال دارم و اهل تهرانم. 12 سال است که در قم زندگی می کنم و 10 سال است که در جامعة المصطفی صلی الله علیه و آله و سلم زبان فارسی درس می دهم. استاد حسینی پس از احوال پرسی و معرفی خود بالای تابلو نوشت: به نام خدا. سپس مقداری درباره اهداف کتاب سوم توضیح داد و درس اول را شروع کرد. پاسخ دهید. 1. محمد چه کاره است و کی به ایران آمد؟ 2. محمد و دوستانش برای چه کاری به مرکز آموزش زبان رفتند؟ 3. چرا سعید در امتحان کتاب دوم قبول نشد؟ 4. استاد پس از ورود به کلاس چه کارهایی انجام داد؟ واژه آموزی. جدید. من هفته قبل 1 کیف جدید از بازار خریدم. خانه‌های قدیمی معمولاً پارکینگ نداشتند، اما بیشتر خانه‌های جدید پارکینگ دارند. زبان آموز، کسی که در حال یاد گرفتن زبان دیگری است. فاطمه یکی از زبان آموزان این دانشگاه است. او 2 ماه قبل برای یاد گرفتن زبان فارسی به ایران آمد. حدود 500 زبان آموز در مدرسه المهدی زبان فارسی و عربی را یاد می‌گیرند. همراه وقتی استفاده می شود که 2 یا چند نفر با هم هستند یا با هم به جایی می روند. محمد دیشب همراه دوستانش به پارک رفت. ما صبح روز جمعه همراه استادمان به استخر رفتیم. وارد شدن، داخل شدن در مکانی. پدر و مادرم دیروز ساعت 12:30 وارد ایران شدند. ما وقتی وارد خانه می شویم به اعضای خانواده سلام می کنیم. آموزش، یاد دادن، یاد گرفتن. آنها هر روز به کلاس آموزش قرآن می روند. مرکز آموزش زبان در جامعة المصطفی صلی الله علیه و آله و سلم زبانهای فارسی، عربی و انگلیسی را یاد می دهد. 1. مرکز آموزش زبان، مکانی که زبانهای مختلف را در آنجا یاد می دهند. شروع کردن. ما امروز کتاب سوم را شروع کردیم. زهرا از 5 سالگی نماز خواندن را شروع کرد. تمام کردن. ما 1 ماه قبل کتاب دوم را شروع کردیم و 3 روز قبل آن را تمام کردیم.
آنها دیشب ساعت 8 نوشتن تکلیف‌هایشان را شروع کردند و ساعت 9:30 آن را تمام کردند. امتحان. شما پریروز کتاب دوم را امتحان دادید. در امتحان املا نمره 20 گرفتم. امتحان پایانی. کتاب دوم 20 درس بود. من پس از تمام کردن درس 20 امتحان پایانی دادم. ما در آخر هر کتاب امتحان پایانی می دهیم. سپس کتاب جدید را شروع می کنیم. شرکت کردن. جواد به خانه دوستش رفت و در جشن تولد او شرکت کرد. آیا شما هر روز به مسجد می روید و در نماز جماعت شرکت می کنید؟ غیر از. دیروز همه به کلاس آمدند غیر از ریحانه که بیمار بود. همه خانواده‌ام در نیجریه زندگی می کنند غیر از من که در ایران زندگی می کنم. به خاطر. به سبب. من به خاطر دندان درد 2 روز به کلاس نرفتم. شما به خاطر یاد گرفتن زبان فارسی به این مدرسه آمدید. غایب. امروز همه شاگردان در کلاس هستند غیر از سارا که غایب است. همکلاسیم یاسر دیروز و پریروز در کلاس نبود. او به خاطر مسافرت غایب بود. را تمام کردم. در شرکت کردم. قبول شدن. من در امتحان پاسخ بیشتر سوالها را درست نوشتم و با نمره خوب قبول شدم. آنها دیروز در امتحان کتاب دوم قبول شدند و امروز کتاب سوم را شروع کردند. دیگر. این پیراهن برای من کوچک است. لطفاً یک پیراهن دیگر به من بدهید. تلفن همراه نرگس خراب شد. یک گوشی دیگر خرید. ورود. وارد شدن. داخل شدن. من همیشه هنگام ورود به کلاس به دوستانم سلام می کنم. در ابتدای این خیابان تابلوی ورود ممنوع وجود دارد. بلند شدن. در اتوبوس از جایم بلند شدم و به پیرمرد گفتم لطفاً شما بنشینید. وقتی پدرم از محل کار به خانه می آید به احترام او بلند می شویم. دست دادن. وقتی در خیابان دوستم را دیدم با او دست دادم و حالش را پرسیدم. ورزشکاران قبل از مسابقه با هم دست می دهند سپس مسابقه را شروع می کنند. خود. ما همیشه از شانه و مسواک خودمان استفاده می کنیم. شاگردان نام خود را روی ورقه امتحان نوشتند. 1. بلند شدن. ایستادن. بلند شدن. بیدار شدن. مخالف خوابیدن. 2. خود. ضمیر مشترک است و به جای همه ضمیرهای شخصی من، تو، او، ما، شما، آنها استفاده می شود. فرزندم علی. فرزندم علی خودش به مدرسه می رود و می آید. خودمان غذا می پزیم و می خوریم. در قبول شدم. از بلند شدم. معرفی کردن. دیروز پدرم به دانشگاه آمد. من ایشان را به رئیس دانشگاه معرفی کردم و گفتم ایشان پدرم است. نرگس اعضای خانواده‌اش را به دوستش معصومه معرفی کرد. اهداف. هدفها. یکی از اهداف رفتن به مسجد شرکت در نماز جماعت است. هدف من از آمدن به ایران درس خواندن است.
توضیح دادن. استاد درباره کتاب سوم توضیح داد. ایشان گفت این کتاب دارای 20 درس است. حدود 500 واژه جدید دارد. در این کتاب فعل‌های گوناگون را یاد می‌گیرید. چون دیروز غایب بودم، همکلاسیم فاطمه درس جدید را برایم توضیح داد. را به معرفی کردم. را توضیح دادم. واژه‌های مخالف: دوست، دشمن، غایب، حاضر، ورود، خروج، یاد گرفتن، یاد دادن، رفتن، آمدن، وارد شدن، خارج شدن، شروع کردن، تمام کردن، پرسیدن، پاسخ دادن، بلند شدن، ایستادن، نشستن، جدید، قدیمی، قبول شدن، مردود شدن، مریض. سالم. 1. پرسیدن، سوال کردن. 2. پاسخ دادن، جواب دادن. لطفاً توجه کنید. رفتن، گرفتن، پوشیدن، درس دادن، بلند شدن، تلفن زدن، برداشتن، بازگشتن، درآوردن. در زبان فارسی به واژه‌های بالا مصدر میگویند. نشانه مصدر ان: رفتن، درس دادن، برداشتن، پوشیدن، تلفن زدن، درآوردن، بلند شدن، برگشتن، خوردن، دیدن، وارد شدن، آمدن، مسواک زدن، نوشتن، خواندن، اتو زدن، شرکت کردن. نشانه مصدر در زبان فارسی ان است. 1. مصدر اسمی است که مفهوم اصلی فعل را بدون زمان و شخص بیان می کند. لطفاً توجه کنید. در زبان فارسی برای ساختن هر فعل به ریشه فعل و شناسه نیاز داریم. ریشه فعل گذشته، بن ماضی. مصدر رفتن. حذف نشانه مصدر رفت می شود ریشه گذشته بن ماضی رفت. مصدر درس دادن. حذف نشانه مصدر درس داد می شود ریشه گذشته بن ماضی درس داد. مصدر برداشتن. حذف نشانه مصدر برداشت می شود ریشه گذشته بن ماضی برداشت. ریشه گذشته فعل از حذف نشانه مصدر ان به دست می آید. ریشه ماضی مصدرهای زیر را بگویید. نوشتن، توضیح دادن، درآوردن، بودن، معرفی کردن، بازگشتن، آمدن، حرف زدن. شناسه گذشته. من به اضافه ام، من رفتم. تو به اضافه ای، تو رفتی. او رفت. ما به اضافه ایم، ما رفتیم. شما به اضافه اید، شما رفتید. آنها به اضافه اند، آنها رفتند. 1. ریشه یا بن قسمتی از فعل است که مفهوم اصلی فعل از آن به دست می آید. این بخش در همه ساختهای فعل ثابت است. رفتم، رفتی، رفت، رفتیم، رفتید، رفتند.
2. شناسه بخشی از فعل است که همانند نهاد، شخص فعل، مثل اول شخص، دوم شخص و سوم شخص به علاوه مفهوم مفرد و جمع بودن فعل را نشان می‌دهد. مانند اند در فعل رفتند که اند سوم شخص بودن و جمع بودن فعل را مشخص می‌کند. به همین سبب شناسه را نهاد پیوسته هم می‌گویند. 3. نداشتن شناسه را با علامت شناسه صفر نشان می‌دهیم. لطفاً توجه کنید. من دیروز تکلیف‌هایم را نوشتم. ما امروز کتاب سوم را شروع کردیم. استاد ماژیک را از روی میز برداشت و واژه‌ها را روی تابلو نوشت. به این فعل‌ها گذشته ساده یا ماضی مطلق می‌گویند. فعل گذشته ساده را چگونه می‌سازیم؟ بن ماضی ریشه گذشته به اضافه شناسه گذشته می‌شود گذشته ساده. رفتن، رفت به اضافه ام، رفتم. رفت به اضافه ای، رفتی. رفت به اضافه رفت. رفت به اضافه ایم، رفتیم. رفت به اضافه اید، رفتید. رفت به اضافه اند، رفتند. برگشتن، برگشت به اضافه ام، برگشتم. برگشت به اضافه ای، برگشتی. برگشت، برگشت. برگشت به اضافه ایم، برگشتیم. برگشت به اضافه اید، برگشتید. برگشت به اضافه اند، برگشتند. گذشته ساده مصدرهای زیر را صرف کنید. مثال: خوردن، من خوردم، تو خوردی، او خورد، ما خوردیم، شما خوردید، آنها خوردند. بردن، ساختن، وارد شدن، شرکت کردن، برداشتن. 1. از فعل گذشته ساده وقتی استفاده می‌کنیم که کاری در زمان گذشته انجام شده و کاملا تمام شده است. لطفاً توجه کنید. بگوییم من دیشب به ایران آمدم. نگوییم. من دیشب به ایران می‌آیم. بگوییم ما 1 ماه پیش کتاب اول را تمام کردیم. نگوییم ما 1 ماه پیش کتاب اول را تمام می کنیم. بگوییم آنها پارسال به تاجیکستان برگشتند. نگوییم آنها پارسال به تاجیکستان برمیگردند. لطفاً بخوانید. 1. زهرا دیروز وارد ایران شد. 2. من پریروز دوستم را به استاد معرفی کردم. 3. جواد و حسین 3 روز قبل در امتحان شرکت کردند. 4. زبان آموزان کلاس ما هفته گذشته کتاب دوم را تمام کردند. 5. ما 2 سال قبل برای زیارت امام رضا علیه السلام به مشهد رفتیم. تصحیح کنید. 1. استاد دیروز درس را برای ما توضیح می‌دهند. 2. من پریروز به خاطر بیماری در کلاس شرکت نمی کنم. 3. دیشب خیابان‌ها بسیار شلوغ و پرترافیک است. 4. دوستم و خانواده‌اش پارسال به مسافرت می روند. 5. استاد وارد کلاس شد و ما از جایمان بلند می شویم. لطفاً به گذشته ساده تبدیل کنید. 1. محمد و دوستانش 2 ماه بعد وارد ایران می شوند. 2. پدرم فردا ساعتش را برای تعمیر به ساعت سازی می برد. 3. دوستم امشب
غذای خوشمزه‌ای درست می‌کند. لطفاً تصحیح کنید. 1. هادی و همسرش 1 ماه بعد به اینجا آمدند. 2. فاطمه و همکلاسی‌هایش فردا امتحان داشتند. 3. استاد هفته بعد کتاب 3 را توضیح داد. با اضافه کردن واژه‌ها جمله‌ها را کامل‌تر کنید. مثال: رضا آمد. 1. از خانه. 2. به دانشگاه. 3. با دوستش. 4. 1 ساعت قبل. از خانه. رضا از خانه آمد. به دانشگاه. رضا از خانه به دانشگاه آمد. با دوستش. رضا با دوستش از خانه به دانشگاه آمد. 1 ساعت قبل. رضا 1 ساعت قبل با دوستش از خانه به دانشگاه آمد. احمد خرید 1. کتاب. 2. از کتاب فروشی. 3. برای خواهرش. 4. دیروز. زهرا شرکت کرد. 1. در امتحان. 2. پایانی. 3. و زینب. 4. هفته قبل. من رفتم. 1. به مسجد. 2. دیشب. 3. با خانواده‌ام. 4. برای خواندن